ایدگردک کودکان در تاجیکستان قانونا منع کرده شد. تغییرات الوه‌های مربوط به این از جانب مجلس نمایندگان پلات پایانی پارلمان تاجیکستان روز 8 می سال 2024 به قانون تنظیم و جشن و مراسم وارد کرده شد. مقامات ایدگردک را با مقصد تربیت درست کودکان و تامین بخطری آنها در روزهای عید منع کردند. مقامات تاجیکستان از سال 2017 به این طرف تلاش داشتند که ایدگردک را منع کنند و تا امسال در عرفه عید رمضان والدان 10 کودک را به مقامات دعوت کرده از آنها زبان خط گرفتند که عهده‌دار میشوند که در روز عید کودکان خود را به نظارت نمیگذارند. بر اساس تغییرات به قانون تنظیم همچنین تمام معرکه‌های مربوط به سفر حج و عمره در دایره عائله محدود کرده شده. استفاده بیش از 4 ماشین برای گسیل عروس به خانه داماد و واردات، فروش، ترغیب لباس‌ها به فرهنگ ملی بیگانه، اینچنین در جایهای جمعیتی پوشیدن چنین لباس‌ها در تاجیکستان منع کرده می شود. زیر مفهوم لباس‌ها به فرهنگ ملی بیگانه، مقامات تاجیکستان در اصل حجاب و دیگر لباس دینی زنانه را در نظر دارند. بنا به اطلاع نشریه رسمی پارلمان تاجیکستان صدای مردم، سلیمان دولتزاده رئیس کمیته دین و تنظیم جشن و مراسم ضمن معرفی تغییر الوه‌ها به قانونگذاری تنظیم به وکیلان گفته است در ماده 9 لایحه معیارهای مربوط به جشن‌های رسمی تکمیل داده شده به مقصد تربیت درست کودکان و تأمین بخطری آنها در روزهای عید رمضان و عید قربان اسرافکاری، زیاده‌روی، تقدیم شیرینی و دیگر تحفه‌ها منع کرده شد. دولتزاده تاکید کرده است که در کشورهای دیگر نیز ایدگردک در شکل موجوده به مشاهده نمی‌رسد. رئیس کمیته دین درباره چه ضرورت داشتن منع ایدگردک تفصیلات دیگر نداده است. همین طور در مراسم گسیل عروس به خانه داماد نیز استفاده بیش از 4 ماشین منع کرده شد. گذراندن نه زیاده از 2 معرکه در توی‌های دامادی و عروسی اجازه داده می شود و تشکیل معرکه‌های دیگر به توی دامادی و عروسی علاقمند منع کرده شدند. به جای دادن ضیافت یا آش توی به شهروندان امکان صرف نمودن مبلغ‌ها برای کارهای خیریه از جمله ترمیم راه، کشیدن خط آب، ساختمان و یا تعمیر انشاءات اجتماعی و پل‌ها پیشنهاد کرده شد، گفته سلیمان دولتزاده. روز 9 مارس پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان در ملاقاتش با خادمان دین از گران و میانشکن شدن خراجات گسیل و پیشواز حاجیان انتقاد کرده بود. امامعلی رحمان گفت اولو هم هستند شخصانی که بعد بازگشت برای تشکیل مراسم‌های حاجی زیارت باز 2 برابر زیادتر مبلغ صرف می‌کنند. در نتیجه به سبب ادای حج یک نفر تمام اهل عائله مدت دراز به دشواری مالیوی گرفتار می‌گردد. رئیس کمیته دین گفت در پی انتقادهای پرزیدنت امامعلی رحمان در ماده 13 قانون تنظیم تغییرات وارد کرده شد که بر اساس آن در دایره عائله گذراندن معرکه‌های گسیل و پیشواز حاجیان پیش بینی گردیده، تقسیم تحفه‌ها، آرا دادن حوله، کوچه و محله و ماشین‌ها به خاطر حج یا عمره منع کرده شد و به حاجیان به جای معرکه‌های منع شده امکان انجام دادن کارهای خیریه و احسانکاری از جمله ترمیم راه، کشیدن خط آب، ساختمان و یا ترمیم انشاءات اجتماعی پیشنهاد کرده شد. دولتزاده گفت همین طور واردات، فروش، ترغیب لباس‌ها به فرهنگ ملی بیگانه، اینچنین در جایهای جمعیتی پوشاندن چنین لباس‌ها منع کرده می شود. قانون تنظیم و رسم آیین که سال 2007 قبول کرده شد و سال 2017 طلباتش باز هم شدیدتر کرده شد، از جمله قانون‌های عجیب الغریب قبول شده در تاجیکستان است که در مطبوعات بین المللی همیشه به باد مسخره کشیده می شود. حامیان حقوق نیز این قانون را یک علامت برجسته دخالت مقامات به حریم حیات شخصی مردم و نقض حقوق و آزادی‌های انسانی شهروندان تاجیکستان می‌نامند.